намоишгоҳи байналмилалии универсалии тоҷикистон 2025 ҷамъбаст гардид. намоишгоҳ аз ҷониби палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ташкил гардида 3 рӯз давом кард. тӯли 3 рӯзи баргузории намоишгоҳ ширкатҳои ватанию хориҷӣ молу маҳсулоту хизматрасонии инноватсионияшонро дар намоишгоҳ ба таври васеъ муаррифӣ намуданд. дар ин намоишгоҳ 60 ширкати бонуфуз аз ҷумҳуриҳои Узбекистон, Эрон, Россия, Покистон, Беларус, Ҳиндустон, Арабистони Саудӣ ва Чин маҳсулоташонро муаррифӣ намуданд. امروز در نمایشگاه یونیورسالی دوشنبه تاجیکستان هستیم و هیئت‌های مختلفی رو در قالب تورهای صنعتی و تورهای بازدید فرهنگی و صنعتی از ایران به دوشنبه تاجیکستان آوردیم و امروز هیئت بلندپایه و کلانی از استان قزوین از اتاق بازرگانی استان قزوین در اینجا اشتراک کردند و تفاهم‌نامه بین اتاق بازرگانی ولایت قزوین ایران و اتاق بازرگانی دوشنبه تاجیکستان امضا شد و این نوید همکاری‌های بیشتر رو بین دو کشور میده. ما روز به روز شاهد پیشرفت صنعت گردشگری دو کشور و صنعتی دو کشور هستیم. برگزاری چنین نمایشگاه‌ها یکی از سمت‌های مهمی فعالیت پالاتای سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان میباشد. آن بر روی صاحبکاری، توسعه رابطه‌های منطقوی و بین‌المللی و تبلیغ محصولات وطنی در بازارهای جهانی مساعدت می‌نماید. این نمایشگاه اهمیت خاص داشته نه تنها استحصال کنندگان وطنی و شرکت‌های خارجی را به هم می‌آورد، بلکه همچون منبر برای مکالمه سازنده، مبادله تجربه و پیدا نمودن امکانات نوی همکاری خدمت می‌کند. حکومت جمهوری تاجیکستان در دایره استراتژی ملی رشد برای دوره تا سال 2030 جلب سرمایه، دستگیری بخش خصوصی و فراهمسازی محیط مساعد سرمایه‌گذاری را یکی از سمت‌های افضل‌النیک سیاست اقتصادی می‌شمارد. این دلیل روشن افزایش توجه جامعه بین‌المللی به اقتدار اقتصادی تاجیکستان و اعتراف مملکت همچون شریک با اعتماد در فضای بین‌المللی میباشد. شناسایی ما با شرکت‌های بیرونی خیلی زیاد میشوند، رفت و آمد ما خیلی زیاد میشود. بعد از این 3 سال ما با برند نوی تاجیکی خودمان را زدیم. این دستگاهی که این 3 سال میکنیم میتوانیم بیرون از خارج کشور هم انتقال دهیم. الان از جمهوری اسلامی ایران در ماه دکتبر سال جاری حدود 30% اول تکنولوژی این 3 سالی به تاجیکستان وارد می شود و نگفته نماند که در برابر وارد شوی تکنولوژی این 3 سالی شرکت ما در تاجیکستان اعلام می‌دهد برای حدود 60-70 شرکت‌های قدرتی که برای ما لوازمات‌های لازمه را در شرکت‌های خودشان آماده میکنند که این خود باعث پیدایش جاهای کاری نو در تاجیکستان می شود. در دوره نمایشگاه صاحبکاران وطنی و خارجی واخوری‌های دو جانبه دایر نموده شرطنامه‌های همکاری به امضا رسانیدند. در نمایشگاه محصولات و نمودهای گوناگون خدمت‌رسانی بهترین شرکت‌های وطنی که هم در بازار داخلی و هم در خارج مملکت معروف میباشند معرفی شدند. در نمایشگاه نمایندگان تجارتی امکانات پیدا کردند که شریکان نو پیدا سازند. همچنین در دوره این نمایشگاه میان شرکت‌های وطنی و خارجی یادداشت‌های تفاهم به امضا رسید. امیر منصف هستم، عضو هیئت رئیسه اتاق بازرگانی قزوین و مشاور استاندار قزوین، رئیس کمیسیون گردشگری استان قزوین. خیلی خوشحالم از این سفری که به تاجیکستان داشتیم. البته من در ابتدا بگم ما یک ملتیم در دو کشور و علاقه بسیاری به مردمان این کشور، به این کشور، به این خاک داریم. در سفری که سفیر تاجیکستان زحمت کشیدن، افتخار دادن به ما، به قزوین تشریف آوردن جناب آقای زاهدی، تفاهم‌نامه‌ای در زمینه گردشگری صنعتی و کشاورزی امضا شد. الان ما اینجا هستیم و پیگیر اجرای اون تفاهم‌نامه هستیم. انشالله بتونیم در زمینه گردشگری یک لاین جدید باز بشه بین این شهر دوشنبه و کشور تاجیکستان با استان قزوین. و در این زمینه هر کاری که لازم باشه اتاق بازرگانی همراهی میکنه، استانداری قزوین همراهی میکنه. من لازمه که یک توضیح مختصری راجع به قزوین اینجا اعلام کنم. قزوین از نظر آثار ملی ثبت شده در رتبه 1 در کشور قرار داره، یعنی 1440 اثر ثبت شده ملی ما در قزوین داریم که در ایران منحصر به فرده. همزمان طول 3 روزی برگزاری نمایشگاه ساکنان مملکت توانستند از این نمایشگاه دیدن نموده مال‌های استعمالی جمهوری را با نرخ‌های دسترس خریداری نمایند. نمایشگاه بین‌المللی اونیورسالی دوشنبه 2025 با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و پالاتای سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان برگزار شده. در آن زیاده از 60 شرکت وطنی و خارجی مال و محصولات خود را به نمایش گذاشتند و باید گفت که هدف از برگزاری این نمایشگاه پیش از همه تبلیغ محصولات وطنی و راه یافتن به بازار
ҷаҳонӣ мебошад ва ин намоишгоҳ чун анъана ҳамасола баргузор карда мешавад ва дар доираи он як қатор ширкатҳои ватанию хориҷӣ тафоҳумномаҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расониданд. ҳофизи Муҳаммадалӣ Сӯҳроб Назарзода, маркази намоишгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе, ҷаҳоннамо.